برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به توفیق و رضای الله رب العالمین به درس امروز خود آغاز میکنیم. درس امروز ما و شما هم حل تمارین است. از درس 20 و 21 درس آغاز می شود. ضع فی الفراغ فی الجمل الآتیه نعتا مناسبا. میگه در این جای خالی صفتی یک جمله بیار، در این جمله یک صفتی بیار مناسب به همین جمله ها باشد. خدیجة طالبة مجتهدة. طالبة مجتهدة. خالد تاجر غني یا مجتهد. العربية لغة سهلة. صفات و موصوف باید که در اعرابش مطابقت بیاید. یعنی اگر صفت یعنی مرفوع باشد باید که موصوف هم در اعراب او مطابقت کند. یعنی مرفوع باشد و هم مرفوع، و اگر منصوب باشد او را هم منصوب باید که باشد. العربیة لغة سهلة. خواندن سهلة درست نیست، چرا که در تابع مطبوع صفت موصوف مطابقت نآمد. از این خاطر باید که اعراب اینها مطابقت در مابین اعراب اینها بیاید. العربیة لغة سهلة. زبان عربی یک زبان بسیار آسان است. العصفور طائر صغیر. گنجشک یک پرنده خرد است. التفاح فاکهة لذیذة. سیب یک میوه مزدار است. انا مدرس جدید. ما استادی نو هستم. محمد طبیب. محمد دکتر است. محمد طبیب قدیم. دکتر قدیمی است. الانگلیزیة لغة سهلة یا لغة صعبة. انگلیسی زبانی مشکل است. انت طالب مجتهد. آیا تو طالبی شاگرد مهنتی هستی؟ القاهرة مدینة کبیرة. قاهره یک شهر بزرگ است. تمرین سوم. ضع في المكان الخالي في الجمل الآتية منعوتا مناسبا. میگه در این جای خالی یک جمله بیار، یعنی موصوف بیار، باید که مناسب به همین جمله ها باشد. العربية لغة سهلة. در اینجا میاریم لغة سهلة. انا طالب قديم. عمار تاجر غني. هذا القلم مكسور. فیصل طالب کسلان. باید مطابقت اینها هم همچنین بیاید. تمرین چهارم را حل میکنیم. اقرأ بخوان. کسلان سست. جوعان گشنه گرسنه. عطشان تشنه. غضبان غضبناک قهرناک. ملآن پر. انا جوعان. ما گرسنه هستم. انت جوعان. آیا تو گرسنه هستی؟ گرسنه شدی؟ لا انا عطشان. نه ما تشنه شدم. لماذا المدرس غضبان اليوم؟ غضبان اليوم. چرا استاد امروز قهرناک شده؟ قهرناک است. الکوب ملآن. پیاله پر است. انتقال میکنیم به صفحه بعدی. الکلمات الجدیده. کلمه های نو که در این درس خواندیم، کلمه های جدید که پیش روی ما شما است. اللغة
زبان لغت. شهیر مشهور. المدینة مدینه شهر. الطائرة پرنده. الطائر پرنده. اليوم امروز. کسلان سست. جوعان گرسنه. عطشان تشنه. ملآن پر. غضبان قهرناک. العصفور گنجشک. اليوم امروز. فقره بارا در درس بعدی انشاءالله میخوانیم و بعضی چیزهایی است که در بین صفت و تابع و مطبوع در چند چیز مطابقت باید باشه آن را در درس بعدی انشاءالله واضح میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.